سلام و درود به چنل خودتون، خوش اومدین. من حسنا هستم و امروز با هم دیگه اینجا هستیم. میخوایم به پارت 2 از رقص کردی بپردازیم. اگه پارت 1 رو ندیدین، کلی اطلاعات خفن در مورد رقص کردی به نماد جنگ و اینا توضیح دادم، میتونین برین نگاه کنین. حتما لینکش این بالا یا اینور یا اینور براتون میذارم، برین نگاه کنین. و اینکه توی اینجا زیر این ویدیو بنویسین که از کدوم شهرین و رقص محلیتون چی هستش. حکیم عمر خیام در نوروز نامه خود می نویسد: فریدون کرد روزی که ضحاک را اسیر کرد و ایران را از شر او نجات داد، مردم آن را جشن گرفتند. و این دلیل مهم دیگری بر یک پارچگی آن مردم و جشن دست جمعی در میان ایرانیان می باشد. حرکات هلپارکی، هلپارکی یعنی رقص. در زبان کردی هلپارکی به معنی رقص است. در 4 نوع مراسم عرفانی، مذهبی، شادی و عروسی و عزا و غم اجرا می شود که من توی ویدیو قبلی هم گفتم، ولی گفتم اینجا دوباره تکرار کنم، شاید ویدیو قبلی رو ندیده باشین، ولی اگه میخواین ببینین حتما اون رو نگاه کنین، خیلی خفنه. اما رقص های فولکلور کردی عبارتند از چپی یا چوپی، سیپی، روینا، گرانا، وحکا مخصوص شکاک، دوپی. حالا من نمیخوام زیاد توضیح بدم چون مربوط به کردستان عراق و کردستان ترکیه اینا هم میشه این رقص ها و یکم پولانی میشه. میخوام برم سراغ اصل مطلب. این رقص به صورت دست جمعی انجام میشود و در دست نفر اول که به عنوان رهبر و پیشوای گروه و نفر آخر چوپی دستمالی است که به جای شمشیر استفاده می شود و نظم و انضباط گروه را بر عهده دارد. امروز به علت پیشرفت و پیچیدگی در سبک زندگی از دستمال سفید به جای شمشیر و سپر استفاده می شود که نشانه صلح و آشتی با اقوام دیگر است. چنانکه می بینیم در اکثر پرچم‌های جهان رنگ سفید وجود دارد، دستمال داشتن رهبر و نفر آخر نشان دهنده برابری بوده و دست همدیگر را گرفتن هم نشانه اتحاده. رشبلک یا رقص زن و مرد با هم به معنی همانند برادر و خواهر بودنه که اینم خیلی معنی جالبی داره، که یعنی زن و مرد با هم دیگه برابرن، چون دست تو دست هم زن و مرد توی این رقص یا هلپارکی شرکت میکنن. کوبیدن پا بر زمین به این معنی که این خاک وطن من است. هورای هنگام مراسم در حین حرکات به منظور ترساندن دشمن است. نشستن در هنگام رقص نشانه تسلیم برای جمع منفور است. یک سری مقام ها هم وجود دارن که در این مراسم استفاده می شد. هورا که از نظر لغوی، خب هورا یه نوع خوندنه، یه نوع صدای، یه نوع آواز انگار. از نظر لغوی از واژه خور به معنای خور به معنی خورشید، ما به خورشید میگیم خور یا خورتاو. از واژه خور به معنی خورشید گرفته شده، مورد استفاده گاتوهای زرتشتی و در مراسم راز و نیاز با خداوند بوده است. از دور که به دسته هلپارکی نگاه می‌کنیم، آن را به صورت یک زنجیره جوش خورده می‌بینیم. احساس همه افراد در نفر اول سرچوپی جمع و برجسته می شود. گاهی دیده می شود در بعضی مناطق تیراندازی می کنند و با یک خنجر در میدان بازی می کنند یا فریاد می زنند و دستمال قرمز را تکان می دهد که بیشک همه این نشانه برافراشتن پرچمه. کلی معنی داره و یه جایی هم هست که همشون سرشون رو می گیرن بالا به معنی پرستش و از خداوند یه چیز رو درخواست کردنه، یا توی ماتم یا تویش یه سری جنگ، یه سری چیزا هستش که از این کارا هم استفاده میشه و این کارا هم میکنم. حالا من رقص شهر خودمونو که توی ویدیو قبلی هم بهتون گفتم، یکیش گریانه، یکیش چپیه که من براتون یه ویدیو گذاشته بودم، توی ویدیو قبلی هم اضافه کردم، توی این ویدیو هم میذارم که متوجه بشین منظورم چیه. حالا شاید یه ذره سرعتش اینا براتون سخت باشه، اوکی نباشه، یا شاید اینقدر کامل نباشه، چون یه رقص دست جمعیه و برای یک نفر یکم سخته و اینکه با هم دیگه در اتحاد انجام بدیم قشنگش میکنه. من توی ترکیه، توی ترک ها، شهرهایی که کاملا ترکن، 99% ترکن، رقص اصلیشون رو یه رقصی میبینم که کاملا انگار کردیه و من هر بار به فکر فرو میرم، میگم چرا اینو دارن کردی میرقصن، دلیلش چیه؟ رقصای خودشون هم حالا اینجوری میکنن، پاشون رو اصلا چیز میکنن، یا یه رقصایی دارن اینجوری، اونم محلی مخصوص خودشونه. رقص آذری ها رو نمیگم، رقص های مخصوص ترکیه هست که برام جالبه که کنار این دست همدیگر رو میگیرن و رسما کردی میرقصن. یعنی خیلی از بچهای دیگه با هم رفتیم بیرون گفتن اینا که چرا کردی دارن میرقصن، منم گفتم کردی نیست، شبیهه، ولی نمیدونم، باید حتما در موردش تحقیق کنم. اگه شما هم چیزی میدونین بنویسین توی قسمت کامنت ها و یه ویدیو در موردش بگیرم و بیام به شما نشون بدم.
بازم مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. بچه‌ها اگه نظری، ایده‌ای، چیزی داشتین در مورد رقص شهر خودتون و محله خودتون حتما توی قسمت کامنت‌ها برام بنویسین. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. فعلا خدافظ.